با اونا قرار دعوا ندارم که بخوام با من دعوا کنن. طوفان زدنم. بدم زده بی وجود. بی هوا زد منو طوفان، وگرنه خودم جرش میدادم. اینجوری چرا میزنی طوفان؟ مگه نمیگی بی هوا زدن؟ دارم بهت یاد میدم. اولا دعوا نکن، دعوا تو هون داره. دومنم دعوا کردی دیدی یارو زورش از تو بیشتره، مشت اوله بزن تا یارو با خودش بیاد. مشت دومم زدی، یه موقع هم کتک بخوری اون موقع زورت نمیاد. میگی منم دوتا بهش زدم. میدونی از چی دارم میسوزم؟ از این نمیسوزم که تو را زدن، از این دارم میسوزم که این همه من بهت حقوق مفتی دادم، تو نمیتونی از خودت دفاع کنی. اون وقت میخوای از تیم دفاع کنی؟ عقرب جانم رئیس.